آلودگی هوا که این روزا داره بیداد میکنه، به ویژه در تهران. مبحثیه که امروز میخوایم راجبش صحبت بکنیم و ببینیم که چه راهکارهایی میتونیم به خرج بدیم که راحت تر بتونیم از این دوران گذر بکنیم. اولین نکته که باید در نظر داشته باشید اینه که ببینید که شما مربوط به چه گروه سنی هستید. مثلا افراد سالخورده، کودکان بیشتر در معرض آسیب هستند، آسیب ناشی از آلودگی هوا. پس این دسته از افراد باید بیشتر رعایت کنن. همینطور خانم‌های باردار باید خیلی مراعات بکنن، حواسشون باشه که زیاد در محیط بیرون از منزل قرار نگیرن و حتی المقدور داخل منزل باشن و هوای داخل منزل رو هم حتما با دستگاه تصفیه هوا یا مثلا مثل همین دستگاه که می‌بینید بخور سرد خیلی پیشنهاد میشه. سعی کنید که از طریق این دستگاه ها هوا رو یکم تعدیل بکنید. میتونید که حالا از آب و نمک استفاده بکنید. آب نمک، همین نمک معمولی، اینو داخل افشانه بریزید، در محیط منزلتون اسپری کنید که خودش پاکسازی کننده خیلی خوبی هستش. میتونید از گیاهانی که جذب آلودگی به خودشون دارن و در نتیجه باعث میشن که هوای محیط پاکسازی بشه، مثل آلوورا یا سانسوریا، از اینا میتونید که در محیط منزلتون یا محیط کارتون استفاده بکنید. و اینکه در بحث تغذیه هم باید خیلی رعایت بکنید. مثلا گیاهان چلیپایی شکل مثلا گل کلم خیلی توصیه میشه. گیاهانی که برگ سبز پهن هستن مثلا اسفناج و از این دسته بیشتر بگنجونید توی تغذیه‌تون، یعنی در طول روز از سبزیجات و گیاهان بیشتر استفاده بکنید توی اون سبد غذاییتون. شلغم اینا خیلی توصیه میشه، چغندر، لبو که چغندر پخته، اینا خیلی توصیه میشن و مفید هستن. پس بنابراین سعی کنید که حتما اینا رو بگنجونید. دمنوش هایی مثلا دمنوش گلگاو زبان، آویشن که حالا یکم عسل هم بهش اضافه بکنید چون ضد التهاب بسیار خوبی هستش، خیلی توصیه میشه، حتما استفاده داشته باشید. توی این شرایط آلودگی میتونید که از قرص جوشان ACC هم استفاده بکنید که مکمل خوبی هستش برای ریه هاتون در شرایط آلودگی، یا از قرص جوشان ویتامین C هم میتونید استفاده کنید. قرص کیوتن هم در این شرایط خیلی توصیه میشه. و در مورد بحث ورزش، یه نکته مهمی که هستش اینه که ورزش های سنگین به هیچ وجه توصیه نمیشه. یعنی مثلا اگه اهل کوهنوردی هستید، اهل ورزش های سنگین هستید، اینو باید حتی المقدور موکول کنید به زمانی که هوا مساعده. یا مثلا اگه اهل دویدن هستید یا حتی پیاده روی در محیط باز، این رو باز باید متوقف بکنید تو این زمان و ورزش ها و نرمش هایی رو انجام بدید در زمان آلودگی هوا که تو فضای داخل منزل و بدون خیلی تنش زیاد اجرا بشه. مثل چی؟ مثل همین یوگا که تازه خود یوگا هم سعی کنید که از سری آسانه‌های سبکتر انتخاب بکنید. و یه نکته بسیار مهم رو بهتون بگم، سعی کنید که بازدم هاتون در طول تنفس کمی طولانی تر باشه از دم هاتون در شرایط آلودگی. پس همیشه این یادتون باشه که وقتی که هوا آلوده بودش سعی کنید که بازدمتون طولانی تر باشه، اما نه در حدی که بخواید به سختی بیفتید دیگه. اما این طول دم و بازدم رو نسبتش رو میتونید که این تغییر رو درش ایجاد بکنید. از سری تمرینات حالا پرانایام هم ما خیلی توصیه نداریم که مثلا بیاین اینجا تنفس‌های عمیق مثل تنفس 3 مرحله‌ای رو بخواید اجرا بکنید، اما میتونید که از تکنیک‌های تخلیه‌ای استفاده کنید. مثلا از پیش تنفسی لولاسان یا حالا اوتیتا لولاسان هم گفته میشه که کمک میکنه اون خلط پشت حلقتون هم حتی موقع تمرین تخلیه بشه. پس کمک میکنه اون آلودگی هایی که رفته و لانه گزینی کرده در پشت حلقتون حتی تخلیه بشه. دولاسان رو میتونید انجام بدید، باز چون سر حالت واژگون داره اون هم خیلی کمک میکنه که در واقع شرایط فراهم بشه برای تخلیه اخلاط اضافه. و خود پیش تنفسی های ایستاده‌ای که داریم مثل باندا هاستا اوتاناسانا، اینا هم خیلی مفید هستن، یعنی آسیبی به ریه وارد نمی‌کنن در شرایط آلودگی. حتی ما در زمان کرونا هم میگفتیم که وقتی ریه درگیر میشه میتونید که مثلا همین باندا هاستا اوتاناسانا رو انجامش بدید که موردی هم نداشت.
و اما سعی کنید که آسانه هاتون در حد همین پاوان نکته‌های ساده باشه، فشار به خودتون نیارید. و حالا تمریناتی مثل تبرزن که حالت تخلیه داره، مثل قررش شیر، نره شیر، اینا همه حالت تخلیه داره دیگه، اینها رو میتونید انجام بدید. یا مثلا تمرین کاپالباتی به جهت اینکه در واقع بازدم شما خیلی اکتیو هستش، اینها رو میتونید که انجام بدید. منتها میدونید دیگه شما تمرینات تنفسی رو ابتدا به ساکن نباید انجام بدید. یعنی قبلش مثلا میتونید یه چند تا آسانای ساده، چند تا پاوان نکته ساده بدنی اجرا بکنید و بعد حالا اون تمریناتی که خدمتتون توضیح دادم رو انجام بدید. و ترجیحاً همونطور که گفتم اصلا به ریه هاتون فشار نیارید در شرایط آلودگی. و میدونیم که به هر حال این شرایط آلودگی میتونه اختلال زیادی در خواب افراد هم ایجاد بکنه. بنابراین تمریناتی مثل یوگا نیدرا، آنتارمونا، اینا رو هم من براتون توصیه میکنم. حالا اینجا ما نمونه هاش هم براتون میذاریم، نمونه تمرین آنتارمونا رو براتون میذاریم، نمونه تمرین یوگا نیدرا رو میذاریم، لینکاشو توی دیسکریپشن قرار میدیم که تو شرایطی که حالا بحث آلودگی خوابتون، حافظتون دچار اختلال میشه، از این تمرینات بتونید که بهره ببرید. در پایان هم براتون یه ویدئویی که قبلا ضبط شده که مربوط به گرفتگی بینی هست که ممکنه حالا تو شرایط آلودگی تشدید بشه، اینو براتون میگذاریم که تمرین کنید. شاد و سلامت باشید.